خبر آجل، بمباران ولایت پکتیا توسط تیاره بی سرنشین. به نام خداوند بخشاینده مهربان، خوش آمدید به یکی از دیگر ویدیوهای کانال خبری ما. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر ما، کانال خبری ما را سابسکرایب نمایید. بازداشت یک دکتر در اندراب باغلان، 8 صبح کابل می نویسد. طالبان یک دکتر را در دسالای اندراب بازداشت کردند. منابع محلی در ولسوال دسالای اندراب ولایت بغلان می گویند که طالبان یک دکتر را در این ولسوالی بازداشت کردند. این منابع دوشنبه شب 13 جوزا و روزنامه 8 صبح می گویند که طالبان دکتر خان شیرین احمدی را از معاینه‌خانه شخصیش به جای نامعلوم انتقال دادند. این در حالی است که طالبان پیش از این دکتر ظهیرالدین و دکتر نوراقا خرمی را شبانگان در داخل خانه هایشان کشته بودند. گفتنی است که طالبان دکتر خلیل درویش را نیز چند قبل از ولسوال دسالا بازداشت کرده و پل خمری انتقال داده بودند. گفته می شود خان شیرین سومین دکتر محلی است که امروز عصر از سوی طالبان بازداشت شده است. این در حالی است که صابر امیر روی برگه تیویت را خود می نویسد. تیاره به سرنشین پکتیا را بمباران کرد. بمباران لوای سرحدی طالبان در گردین. منابع مدعی هستند که جنگنده های بدون سرنشین لوای سرحدی طالبان در گردیز ولایت پکتیا را بمباران نموده که در نتیجه چندین دیبای تجهیزات و بیشتر از 70 نفر کشته شده است. تا حال کدام رسانه رسمی این خبر را رد و یا تایید نکرده است. همچنان طالبان در این باره تا حال واکنش نشان ندادند. این در حالی است که اندپندنت فارسی می نویسد افغانستانی های ثبت نام نشده از ایران اخراج خواهند شد. طرح ثبت نام مهاجران افغانستانی ساکن ایران تا آخر این ماه ادامه دارد. فریدون آژند، کارشناس افغانستانی، نویسنده اندپندنت فارسی می گوید. مقام های وزارت کشور جمهوری اسلامی ایران می گویند طرح ثبت نام مهاجران افغانستانی که به خاک این کشور وارد شدند تا آخر این ماه ادامه خواهد داشت و از اول هر مهاجر افغانستانی که ثبت نام نشده باشد از ایران اخراج می شود. مجید میر احمدی، معاون امنیتی و انتظامی وزیر کشور جمهوری اسلامی ایران، روز یکشنبه 29 ماه در مصاحبه با خبرگزاری صدا و سیما گفت که علاوه بر کار آفرینان، نخبگان سیاسی، اجتماعی و فرهنگی، سرمایه گذاران و چهره های مدرسه جامعه افغانستان، کارگران هم که به زمینه شغل آنان دریز نیاز است، مشغول طرح تمدید اقامت در ایران خواهند شد. با تشکر که تا آخرین ویدیو همراه من بودید، منتظر پیشنهادات و انتقادات سالم شما هستیم. امید داریم تا ویدیوهای ما را تماشا نموده، لایک، کامنت و سابسکرایب نمایید. تا ویدیوی دیگر، بدرود. الله متعال حافظ و نگهدار شما باد.